حرفای عجیبی داری میزنی. لباسه یارو داره میپوشه. بسر مخفی کاری بازی در حد هیتمن. خب وارد سبک جدیدی از اساسین کرید میشیم. بعد قشنگ شبیه قتلای اساسیناست این. حالا بهتون توضیح میدم آخرش. اوکی. یا آزمایشاتو انجام بده داداش. اوف بسر. ببینیم چی میشه. خب ما این دکتر رو کشتیم و بریم که ببینیم از اینجا به بعد باید چیکار کنیم. یه دونه اینوستیگیت رو چک کنم. خب این آقا رو ما تیکش رو زدیم. اینجا برام یه چیزی باز شد که هنوز روشن نیست. فکر کنم الان باید بریم اینم حل کنیم. اینجا هم یه چیزی روشن شه، اینجا هم یه چیزی در بیاد و خلاصه ببینیم که این لاشی مخفی چه کسیه. خب ببینیم چقدر 530 متر. ایزیه. ما اینجا نه ایزی نیست. ویو پوینت نداریم. اوکی یه تیکر رو چیز میکنم بعد کات میکنم. اینجا کجاه؟ من همینجوری اومدم رد شم. او من چه دارم؟ من میخواستم رد شم از اینجا. فضا اساس خونه کیه خدا میدونه. اینجا دوباره خونه کیه من اومدم. باحال دیگه روزای عجیبه دیگه. آدم ها میمیرن تو باحال. اصلا نمیخواستم اتفاقا بیفته. نمیدونم چرا دارم اینا رو میکشم. چرا دارم این کارو؟ من برم اونجا. حال پیش میاد دیگه. روزای عجیبیه. چی داره اینجا؟ اصلا چیزی داره؟ حالا یه لوتی داره دیگه اینجا. اینا باحال نه میزنیم و دست شما داد نکن. اینم که از اینو دیگه چی؟ همینه؟ اینجا کلن همینه. ما بریم دیگه. سرمون اومدیم یه پارکور ریز بزنیم. شر شد. اینجا از این میشنای تیل آف بغداد هم داره. ابزرواتوری. او اینجا چیزه چیش میگن؟ رصدخونه است. بریم بس رصدخونه رو هم یه چکی بکنیم. کیه؟ بنده خدا. این میشه رو بریم بنظر جالب میاد. الماهانی. Let me find you some help. Perhaps there is a doctor I can take you to. Too late. میشه دکتر. Yet there are still many things I must do. My life's work. الماهانی فکر کنم منجم بوده. I must get it to the house of wisdom before my rivals claim it and steal my glory. If you wish, I can deliver the treatise for you. And then there is my beloved son. Today, he and I argued. چه جالب. Without his forgiveness, I cannot. I will fetch him so that you can make your peace. No, the treatise first. Help me retrieve it. دنبال رسالشه. I shall do so. جالبه. My father was an architect. He too had his glory stolen by a rival. افتخاراتشو دزدیدن. آره دیگه مثلا رساله اینو یارو میبرده به اسم خودش اونجا میزده. اینا صورتهای فلکی هن دیگه. خیلی از چیزای اسمای صورتهای فلکی که الان هست همه از عربی اومده به خاطر اینکه اون زمان اینا چیز کردن. ابو عبدالله محمد ابن عیسی المهانی یا ماهانی 1820 متولد شده و اهل ماهان کرمان بوده. ماهان کرمان یا ماهان کرمان. داداشم کرمانیه.
و ریاضیدان، مهندس، منجم، نویسنده و تاریخ وفاتش معلوم نیست. توی ریاضی و هندسه خیلی آدم معروفی بوده، خیلی کارو کرده و کتاب المقالة العاشرة من کتاب الاقلیدوس همکنون در کتابخانه ملی فرانسه ازش نگهداری میشه، یعنی مال چیزی. و معادله درجه سوم و بچه ریاضی معادله درجه سوم رو به اسم این میشناسن، به معادله ماهانی معروفه. آدم خیلی گنده‌ای بوده. چقدر خوب که اومدیم انجام دادیم اینو. آثار متعددی در نجوم دارد که یه سری از مقالاتش هم همکنون در استانبول موجود است. جالبه. اینم از یک دانشمند ایرانی دیگه که ما کاور کردیم. این بنده خدا کمکت کنم داداش، چرا میافتی؟ بشین حداقل. I will find the treatise. من رسالت رو پیدا میکنم سلطان. It has 3 pages, each separate from the others. Please find them for me. آخه دلم سوخت هر کدومش. فکر نکنم اینجا باشه، باید بریم مثلا تیکه تیکه هاشو پیدا کنیم بعدن واسهش بیاریم. اینجوری که متوجه شدم مثلا میشنیه که واسه جاهز داریم. این یه چیزی نیستش که همین جا باشه. من فکر کنم مثلا همین جاهاست. الان باید بریم انجام. شاید هم البته این تو باشه، نمیدونم. چرا شاید اینجاست واقعا. نمیدونم واقعا. آره یه کاغذ مانندی دارم اونجا میبینم، پرپر داره میزنه. اوکی آیه ماهانی، من پیدا میکنم کاغذاتو. بیا These numbers are beyond my understanding. بیا یکیشو پیدا کردم وسط. یکیشم انگار اونجا داره بالبال میزنه. خب دیگه چی؟ اینجا چی؟ تفلک دلم سوخت براش. مسائل نجوم، استرلاب و این داستانهایی که دوستان تو اون سالا اختراع کرده بودن. بسیار همالی. نردبون رو بگیریم بریم بالا. هی واقعا هرچی آدم خفن دانشمند داره تو این بازی ها نشون میده همه ایرانی هن. یعنی اصلا عجیب غریبه برام این قضیه، اینکه ده همه که نه ولی اکثرشون واقعا ایرانی هن دیگه. خیلی نکته جالبیه. خب فقط اون رو دارم اتمنان اون یکی هم داخله دیگه، اینجا که معلومه قفله و داخله. من از همین ور برم که The wind is picking up. داره میبردش. لعنتی.
پارکور کنم پیدا بگیرمش. لعنت خدا بهت. خودتو برس. وای رساله ماهانی رو باد برد. پارکور. Its profundity weighs heavily in my hands. خب اون یکی هم احتمالاً باید از هم یه رای داشته باشه به داخل. اینا رو باید برم بالا. صفحه سومش اگه بدونم کجاست. آها این چیه داستانش؟ خب آها احتمالاً داخله. خب میریم اینجا. سلام داداش. آی مانی قصه نخور. پیدا میکنم دیگه بابا. یه دقیقه وایسا. من لوترکینگ هم آخه مگه میشه من لوتی باشه که من بدونم هست و پیدا نه. من لوتایی که نمیدونم هست و پیدا میکنم. اینی که دیگه میدونم اینجاست. There you are. بیا. That is all of them. I must return to the که astronomer. دیگه نارم بر میدارم که دیگه نیان وسایلاتو بدزدن. اینجا رو لوت میکنم. چی نوشته اینجا؟ خب میشه شاید دیوونه شده باشم ولی به این نشسته که قضیه اینه که زمین دور خورشید میچرخه یا خورشید دور زمین. فکر کن اون موقع رو به این رسیده بوده که پسر المانی مرد. He has passed from this life. ای أحسن الله بابا. عزاءكم. چاره رسالش Left him before I arrived. Though his body remains warm to my touch. آخه We argued earlier. It was my fault. I came to make amends. But I was too late. تفلک. And you? کی هستی من؟ Who are you? A momentary Turkey. friend. I retrieved your father's treatise, and now I offer it to you. He said it was his life's work. His life's work? الان بره Those were میفروشه. his words, yes. I see. And me? What did he say of me? تو مهمتری. ای بابا من تیکشو گوش ندادم. گفت تو مهمتری. He begged me to seek you out, but I ignored him and chose to secure the treatise for the sake of posterity. Posterity? لعنك الله. I am his child, and you denied me my final moments Oh. with him. Just go. فکر کنم The اشتباه sight زدم of you اینو. makes me sick. Let me grieve my ای بابا من father. گوش ندادم چی گفت. تیکه داشتم میخوندم این المانی کیه. نمیدونم بهم بگید اشتباه زدم اینو. داداش بیا الان. اب نداره. خب الان عوضش میبینیم هر دوتا حالتش مثلا چی میشه اگر Passed from this life. We are and you. A momentary. He said those. خب ببینم الان اون یکی رو بزنیم چی میگه. He loved you. Truly, he did. But it was the treatise that mattered most to him. لعنك الله. Your work will never see the light of day. It dies here, as does the love I felt اوه for این you. بدتر شد. زد اونم سوزون. داداش تو خیلی آشغالی. در هر دو حالت تو ناراحت و عصبانی میشدی. اسکول زد نابودش کرد رساله‌شو. ولی خب این که معلومه رساله‌اش مونده. یعنی من این چیزی که خوندم الان واسهتون همون حرکت اولی که زدیم درست بود. حالا برای اینکه ذره اعصابم آروم شه دوتا لوت مشتی بزنم. فروهر و یاقوت و از این جور چیزا. خب بریم سراغ میشن. Check the second floor. باید برم طبقه دوم چک کنم. اینجا برم بالا. دوباره شک اینجا دیگه نظامی نداره.
اوه The library is الان gone. گفتم Something must have happened. همین الان گفتم اینجا پر نظامی شد. شانس رو ببینیم. خب کتابخونه است دیگه نداره. بیاییم پشت بیاییم. خب ای بابا. خب اینم از این. اینم از این. خب ما بریم چیکار کنیم و بریم دنبال میگه تو جنوب شرقی میتونه باشه استاد. این از کتابخونه هیتمن اون بره. اینم باز کنیم بعدا لازم میشه. ناشش زدنش گرفتنش چیکارش کردن؟ The caretaker of books. بدبخت پنچرش کردن. He's dead. But he wrote Mansach in his own blood. I wonder. Something in his hand. Fabric. Torn from a woman's gown. تیکه پارچه. Whose? Strange fires and a dead caretaker. Horrifying. واقعا عجیب I should غریبه. hurry. باید عجله کنم. ندارش عجله نکن. لوت داریم اینجا. یارو که داره میاد بره من اینو بکشم. چه بری؟ الان چرا چین اساسین نکردی این یارو رو؟ واقعا داره اصلا خوب میکنه بازی. خب تو بزنیم و بریم که رفته باشیم. نفسی میکشه. اینجا لوت نیست. اوکی پس بریم. خب بریم ببینیم که چقدر خوب داره با پارکور ما رو میبره تو اون منطقه. خوشحالم از این بابت. این که یارو خواننده است. خواننده دیگه ندیده بودیم. Better keep my eyes open. گو بی من پشت بون بعد. اینجا همون خونه هست که اومدیم کشت و کشتار کردیم. کشت و کشتار الکی. این بیچارا رو اینجا ولی اونایی که کشتیم دیگه نیستن. چه خوب حل شد پس کار در اومد.
get a market stone, be happy. If only I had listened. How right she was. مامانش گفته کتابو ول کن برو دنبال کار. اینجاست که آدم میگه علم ثروت است یا بهتر. خب Attention! Bear the prisoner on Zahra's orders. اوه دیدی اینجاست؟ A prisoner? Here? That guard might have the key. اون یارو کلید دست اینه. We got our orders. Nobody وقتشه که حرکت جنجالی بزنم. Poor guy. Locked up with a bunch of folks. I'd go mad. بوتام اینجاست. باش بیا اینجا. ولش کن داداش نزن شهر میشه. خب اینم یه لوت مولایی اینجا. آپگرید شمشیر. آپگرید چیز عباسی. این دوتام که اصلا همه رو بکشی. فازش اصلا به کشتن. سلام. چقدر یارو باحال پشماش رو. اینم از اینو شما که برداشتیم. اینم دوتا. خب اینجاست که چرا نمیتونی یوز کنی؟ بابا چرا نمیتونی یوز کنی؟ لعنت به عجب خرطوخری شد. فقط فکر کنم وقتی که تو حالت چیزی میتونی اونو یوز کنی. بابا اینقدر نزن منو. من دارم خودم رو قوی میکنم بزنم داخل. واقعا خیلی مسخره است که یارو من چرا یه بودی؟ همین یه نفر مونده؟ بابا همین کم بشی. بمیر بابا. یکشون کو؟ بیا داشت من پایینم. بیا ما چیکار کنیم؟ بیا دیگه. تیرکمون تو برمیداری؟ بیا همینو کم بشنن اونم بشنن صدا رو. آخ کشتمش. بشی داداش تو یکی دیگه تو رو قرآن بخواب اصلا حوصله ندارم. کار داره گندش در میاد. فکر کنم وقتی دیدشی دیگه اون ابیلیتیه رو نمیتونی بزنی. سلطان کجایی تو؟ Don't kill me. Please. Give me more time. نه I almost cracked it. Don't worry. I'm not Thank here you. to kill you. What are you trying to crack? فکر کنم تقریبا همین کاراکتری که داریم میبینیم به این حوزه دارالحکمه ربط دارن همه آدم This is معروفیه. not a language I know, but زبونی she که gave me no نمیشناسم. choice. Who? A woman named Zahra. اوه One of the زهرا. scholars here. What is this book? What is it called? اسمش چیه؟ The only thing I know is that it is written in a script unlike any other. And I have seen hundreds. The way Zahra talks, it's more of an artifact or relic than a book. اوه I بیشتر یه وسیله است. about my progress, so they wouldn't kill me. I can't read a single word.
I don't even know if it's a language. پشمام. Where can I find Zahra? I don't know. She could be anywhere in the city. I just want to go home. All right, get to safety before the guards return. تنها مشکلی یارو این بود که در قفله. خود کتابه رو برد و بریم. خب هونینز نوت I've tried the language. هونین ابن اسحاق یکی از، میگم اینا همه آدمای معروفی هن تو کتاب، میگم تو کتاب تو دارالحکمه. هونین ابن اسحاق دانشمند، مترجم و پزشک مسیحی نستوری، اگه اشتباه نگم یا نستوری، قرن 9 میلادی، از اساتید نهضت ترجمه. نهضت ترجمه هم جریانی که بهتون گفتم پول میدادن به مترجما و اینها. در جوانی به بغداد آمد و در محضر یوحنا ابن ماسویه پزشک، اینم خیلی فکر کنم معروفه، پزشک و مترجم دربار هارون الرشید، مدیر دارالحکمه، علم آموزی کرد و اینها. ایول جالب، چقدر کتاب و اینا ترجمه کرده. آثار نزدیک 80 تا تألیف داره، یا خدا نزدیک 40 تا هم ترجمه داره. عضو دارالحکمه بغداد بود که مرکز ترجمه آثار علمی آن جهان بود. مهمترین مترجم نهضت ترجمه محسوب میشد و روش جدید مختص به خود داشت. در اغلب ترجمه‌ها توضیحات اضافه میکرد تا خواننده بهتر متوجه موضوع کنه. چه جالب، شبیه من که توضیحات اضافه میکنم تا گیم متوجه شید. از کشورهای یونانی زبان دیدار کرد و دستنوشته‌ها رو گرد آورد و در دوران مأمون سرپرستی آماده ساختن ترجمه‌ها رو بر عهده داشت. هونین ابن اسحاق مسیحی بود. ببین مثلا اون دوره چقدر این مأمون و حالا اینا متوکل و اینا علم واسه شون مهم بوده که اصلا درگیر این نمیشدن یارو ایرانیه یارو مسیحیه یارو هرچی که هست، کار رو فقط میخواستن ببرن جلو. واقعیتی که گواه آسانگیری در خور توجه دوره خلفای عباسی. آره خیلی تو این چیزا آسون میرفت. خلفای عباسی بیشتر سر سیاسی حساس بودن دیگه، اکثر قتلاشون هم همه سیاسیه، چه اونایی که از خودشون بوده چه حالا اونایی که از اماما بوده. مأمون در مقابل هر ترجمه‌ای که هونین انجام میداد به مقدار وزن آن طلا پرداخت می‌کرد. گربه چی میگه؟ خب اینا رو که من بهتون گفته بودم دیگه، طلا و اینا رو گفته بودم. قاضی ساعد اندلسی میگوید ترجمه‌های خوب و گرانسنگ هونین سبب شد تا بسیار از مسائل و مشکلات کتاب‌های بقراط و جالینوس، اینا یونانی هستند، برای ما روشن گردد. ابن خلکان می‌نویسد اگر ترجمه هونین نبود بسیار از علوم یونانی در منطقه خود محجور مانده و به دست ما نمی‌رسید. اینا واقعا خیلی مهمه، یعنی اصلا شاید از بین میرفت اگه این آدم مترجمه نبودن، به همون زبان اصلی از بین میرفت. خیلی از کتابای در واقع ساسانی و هخامنشی که از بین رفت دیگه. یه کتاب اضافه میخواد. This peculiar machine. I saw something like it in Ahmad's workshop. این ماشینی که دارن میسازن چیزی تو مایه‌های استرلاب و ایناست. خب دیگه چه کلویی باید پیدا کنیم؟ اینم که خوندیم. اینجا چیزی نموند، اینم که دیدیم. اینجاست. This order letter mentions Arib, an innocent reference, or something more sinister. Time to visit Zahra's estate and see if she is involved with the order. برم زهرا رو ببینم. The Book Burner. این همون کتاب سوزه است. اوکی. خب اینجا چیزی نداشت که. چرا یه لوت داره؟ من میگم احساس من دروغ نمیگه. یه یارو زدیم و
خب بریم سراغ این زهرا خانوم. شما 100 متر فاصله داره؟ نه. خب من اینجا مفصله بکنم. خب پارکور شیرین بزنیم. به چقدر دوست دارم پارکور این بازی رو واقعا. یه ذره فقط اگر باسمو چابکتر میکردن خیلی خوب بود واقعا. داره میزنه بچه مردمو. باشی بیا برو بابا. خب جمع خونه ایناست. دم در باره کنه. But nobody's home. Now is my chance to search her place. هیچ کس هم اینجا نیست. چه جالب. خونه ای هم داده. کلید. برای خواهم یوتیوب چی داری؟ در قفلم. ای بابا همه در رو قفل کردی یا چیزش چاقو. بالاخره یه دروازه این خراب شده. کلید. چه کلیدی؟ اینجا چی نداره؟ یه چیزی از این چی میگن دامیا، اینا که باش تمرین هدفگیری میکنن اونجا پایین خونهش. نمیدونم واسه چیه. دره با میشه الان. کلید دارم دیگه چه با میشه. به حال کلیده تا اونا به یه کاری بخوره دیگه. Wooden weapons and training dummies. Looks like our scholar wields both pen and sword. هم اهل قلمه هم اهل شمشیر. یه ذره باید نگران بود از این داستان. احساس میکنم این خلوتی اینجا موقته. این چیزایی که الان دارم میبینم طوریه که احساس میکنم قرار یه اتفاقایی بیفته واسه آدما بیان اینجا. آها این پنجره‌ای که وا میشه اینه. پایین. خب کتاب. Another book of poetry by Harib. She definitely is popular in certain circles. حریب شاعر معروف. سلام پیشی. چه همشون تو خونه‌شو گربه دارن. الگول واسه این نامه نوشته. فکر کنم اینا رو به ترتیب درست نکشتیم. Along with somebody named El-Rabisu. El-Rabisu. Okay. Learned all I can. Better get to high ground and get ready.
Zahra might return any minute. این the shadow. اوکی بریم یه جای بلند قایم شم که زهرا الان میاد. اوکی خره رو خب بشینیم بیاد و بعدم یه لوتی بکنیم خونشو. اوه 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 با این ترکا در ارتباطه زنه. Servants, prepare a glass of date juice on ice آب خورما. and serve it with a plate of honeyed bread and pomegranates. اوه چه سفارشایی. Then prepare the bath salts. I am utterly beat. خسته هستم. یا کوف کن. Paradise is where you find it. بهشت اونجاییه که تو Tinkering with his worthless ancient disc and helpless patience. اوه Of course, say that. The real answers are in books. They are always in books. یه همیشه جواب سوالو تو کتاب When هست. I get that book translated, then we'll see who is the real head of the order. As you wish, say that. اوه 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 چه جمعیتی هم تو خونش جمع کرده. چرا چاقو بزنم دخلتو بیارم. حوصله‌ش نداشتم. زنه که انقدر حرف مفتی زد مجبور شدم دخلشو بیارم. اینا برم ببینن اونجا چه خبره تا من کاراشونو بکنم. بذارید این ترپا بندازم. خب بیا اینجا من کارو بزنم. دیگه کسی نیست. بزن بریم. سلطان آه خب 4 نفر اون بالا هم بیا اینجا سر صدا نکن. کانفیرم کن کیلو بابا. 60 سال طولش نده دیگه. اونم داره نگاه میکنه. Zahra What thought that strange book would get their great work functioning. Good thing Hunain could not translate a single صداش رفت تو کار. وای shall set foot outside the script once we have the proper insert that effect. اوکی چقدر شاکی شدن. اون 2 نفر اونجا یا همون تو بمون دادش. برو همون تو. خب میگه که اینجا بریم بیرون. میتونیم بریم بیرون. فقط اون لوتر رو میخوام بردارم. دنبال اینم ببینم. اینجا داشت. برو بیا. بیا تو. صدا دن. خب اینم که اینجا. بقیه مسیر مجبوریم از بلندی بریم. خب اینم از این میبر.
احتمالا خانومه رو میشد یه جایی مثلا خفتش کرد، ولی یه به هر حال بازی آزاد گذاشته دیگه این چیزا. اینم باید بپریم اون بر. چی کار میکنی داداش؟ این حرکت ها چیه میزنی؟ ای خدا من چی کار کنم از دست این باسم؟ اوه دیگه نداریم از این چیزا. چرا شانسی آوریم. اینه چیه؟ اوه پیچیده شد. اوکی اول باید اونو تکون میدادیم فکر کنم. اینجا الکی مشقی بود. آپگرید شمشیر عباسی هم گرفتیم و فکر کنم بازی رو 100% کنیم ما اینجوری که داریم همه چیز رو پیدا میکنیم. بعد دیگه چی؟ اینا چی؟ اینا زیادن بزن همین بر بریم. خب بله خب حالا باید بریم کجا؟ برم چی رفیقم. اوکی همین رو باید بریم بالا نمیره؟ خب داشتمون الان اینوستیگیت که کردیم اینم زدیم یک کلو دیگه پیدا کردیم. The Great Work. این همین داستان است. الروح. اوکی اسمی رو الروحه. یه دنبالم اگه تونستید. بابا سلطان لوترکینگ رو مگه میشه آخه گرفت. دروازه کوفه بابا کوچولوها میرینم. ببینم اینجا داریم که پاکار تعقیب و گریزی هم داشته باشه یه ذره هیجان بدیم به داش. ما رفتیم حالا بدو بیا دنبالم داش. برو دمت گرم. میشه اونوری بری سلطان؟ خب بالا نه بیا پشت بوم. باش بیکار یا فلتصحبك السلامة في رحلتك. قرارکاریاشو پشت بوم میذاره یارو. I knew it was you. You're not the only one with eyes that see afar. So, Tabed, you have filled the streets with eyes and spies. Such is the life of a Rafiq. Without my knowledge, where would we be? Knowledge is a tool, a weapon. It can be used for good or ill, and the Order is using it for ill indeed. What have you learned? چی فهمیدی؟ Rot runs deep through the House of Wisdom. They are using some ancient book, hoping to build a wicked device. I have heard rumors of this دستگاه blasphemous کفرآمیز. contraption. They call it the Great Work. The Order is experimenting on people, lethally. I have stopped them for now, but someone called El Rabisu is running things at the House of Wisdom. Any idea about who this Rabisu character could be?
I have my suspicions about the great scholar, Fazil Fahim. فکر کنم That فاضل fragile فهیم old کشت. man? The clues I have gathered tell پشت me این so. داستان هست. It could be. The House of Wisdom will be hosting a great symposium soon. An informal gathering of scholars. A lecture, refreshments, chatter. Even the great Arib will attend. Go, spy out this puzzle with care. But do not throw your blade at the symposium. We don't want to show our hand just yet. نمیخوایم خودمون رو نشون But بدیم. if Fazil is guilty and alone, then like a viper, strike. But Okay. you must be sure. اوکی با اول ببینیم اصلا این کار هست I فاضله will یا be نه. sure. اوکی خب دیگه اینجاست که لباس رستم رو در میاریم و میپوشیم و میریم که مخفی کاری کنیم. لباس زیبای رستم. سفیدش هم یه ذره سفیدش رو تم بزنیم، بعدی نیست سفیدش هم. The Mastermind ربیسو. فاضل ربیسو. خوب ساختن، ولی واقعا ساختمونا تو این بازی اصلا یه چیز الکی نیست، یه چیز باحالیه که باشه اومده عشق و حالا. چی میخوری داداش؟ خب بریم هاوس آف ویزدام. کلاغ مهربان. داداش حواسم جمعه، کار دارم. گفت اینجا شمشیر نکش، ولی نگفت که دزدی نکن. برای ما دزدی میکنم. به اکسیر The symposium داشتیم. should be here. Baghdad's brightest, sharing their wisdom. بازارو سلام بزرگوار. Pardon me. I من am منتظر سخنرانی فاضلم. Fazil Fahim's lecture about the antediluvian antecedents of humanity will begin soon. In the meantime, please enjoy our ample stock of exquisite delicacies and tasty refreshments. دیگه چیزی برای کشف کردن نیست. مهلت. Where is Arib al-Ma'muniyya, the poet? همه دنبال اون شاعرن. به شدت اینجا بشین. Looks clear. I can use my weapons again if needed. اوکی میگه الان به این گوش بده، ولی یه جا بتونم بشینم بکنم. اینجا دوره، چرا اصلا نمیشه نشست اینجا؟ عجیبه. بودم یکی چیه داستانش؟ Where is Arib al-Ma'muniyya, the poet? اینجا باید بشینیم. اوکی. Where is Arib? I hope to catch a whiff of her magnificent aura. So rare to see her outside of the round city. The beloved is in the garden, ruminating upon the perfection of nature. Oh, to be a flower held in her discerning hands, inspiring such چه language. کراشی دارن روی She must علی. be relieved to be free of her wealthy patrons for a change. Oh, perhaps she leads an exciting secret double life, slipping out of the palaces to find inspiration in common life. I doubt it. وقت تلف میکنن ای بابا. خب
نهاله؟ سلام. I told you I'd see you around. Indeed. And what brings you back? تو I چرا want to اینجا؟ show you something. اون برام آخه یه چیزی بود. اوکی فکرم دوتا کلو کافیه. اوره. These House of Wisdom boards collect the wildest trinkets and gadgets. I have been here before. This is Ahmed ibn Musa's office. Have you been sneaking in there? It gives me a tingle down my spine. Like I'm hearing a cosmic secret. You read too much about magicians and lost cities buried beneath the dunes. You don't read enough. Perhaps there are other worlds, other people out among the stars. Nonsense. اون موقع به چه چیزایی فکر میکنم؟ اینجا خودم بودم. دیاگرام‌های عجیب پیدا کردم. Ahmed and his brothers are capable of designing some fantastic devices. Not all of his ideas are that practical, I'm afraid. Don't be so smug. The world is full of wonders. یه نفرم اینجاه. چقدر آدم زیاده اینجا. همون لاشی نیست که ما رو میخواست بفروشه؟ Whose work keeps turning up in unexpected places. نه اینو نیست. Spirit of the sands. اوه این همون عریبه. Yes? Symmetry of sky and sea. But only in thine eye do these two planes meet. You have read my work. And فکر who کن might you اون be? موقع شعرات یکی A حفظ بشه lover of خیلی ها. poetry, nothing more. And of order. Or should فیمس I بوده. say, chaos. I know only one living poet who loves chaos that much. Ali ibn Muhammad. اوه اوه. Are you a fan of his pedestrian work? The rivalry between you two is legendary. It enhances the craft. I cannot choose. You are most diplomatic. But I would rather seek inspiration among these lovely blooms. Good day. اینجا این گلا خود لوتموت چی داری خانم شاعر؟ میشه نهال ببینیم چی میگه. اوضاع داره یه ذره چیز میشه عجیب غریب و کجا رفتم؟ بله چی میخوای؟ چیز عجیبی اینجا آخه اینجا من همه رو خودم پیدا کردم. چه چیز عجیبی ممکنه اینجا پیدا کرده باشی؟ یا تازه حتی اینجا یه اتاقه. اینا رو دیدی؟ نه دیدی چه خبره؟ این پشمات بریز. نمیدونم چرا ما رو آورده اینجا. این کیه بعد؟ این کیه؟ تو کی؟ تو چی میخوای اینجا تو کارگاه رفیق من؟ گرفتاری شدیم ما. خب بس برم بیرون ببینم یارو چی میگه. در کارگاه تراز مشغول کمک کردن خواهم. Hunain, you should not be back so soon. I know. I'm still nervous, but I couldn't stay away from my Hunain. books. I guess we must always do our duty. وداعاً. آقای حنین ابن اسحاق. این کیه؟ تو کی هستی؟ That astronomer might be one of them. Though Sayyidi, I am honored to make your acquaintance. کی هستی Good داداش؟ to see more young people enjoying the House of Wisdom. فرقانی! The scholar will give a good lecture. Do اشمام! not waste time listening to his nonsense. I have written many more edifying and practical books instead. On which topics? I have written extensively about sundials, astrolabes, stars and planets, and the circumference of the Earth. Fascinating, Sayyidi. I shall read more of your work soon. Wada'an. That astronomer might be one of them.
الفراغانی که از معروف ترین ستاره شناساست برای ریاضیدان ها. بذارید بیارم واسهتون بخونم. احمد ابن کثیر فرغانی، ابو عباس احمد ابن محمد ابن کثیر فرغانی، ستاره شناس و اهل خراسان. بازم ببین یه ایرانی. با همکاری گروهی از دانشمندان به دستور مأمون اقدام به محاسبه قوس 1 درجه زمین و تعیین مایل عباسی کرد. یا خدا. باز دارم تاکید میکنم اینا همه تو دوره که مثلا تو قرون وسطا بوده. یعنی مثلا اروپا داشتن سرکله هم دیگه میزدن ملت. یکی از دهانه‌های برخوردی کره ماه به نام او دهانه فرغانی نامگذاری شده است. کتاب او به نام جوامع علم النجوم و حرکات سماویه در سده 12 میلادی توسط گراردوس کرمونای و یوحنای اشبیلی به لاتینی ترجمه شد. یعنی ببین تازه قرن 12 اروپایی‌ها فهمیدن این چی نوشته. اشمام. فرغانی دو کتاب دیگر به نام‌های الکامل فی الاسطرلاب و فی صناعة الاسطرلاب نیز داشته که نسخه‌های از این کتاب اخیراً در کتابخانه ملی برلین و پاریس موجود است. ابن ندیم در الفهرست کتاب دیگری به نام کتاب عمل الرخامات به اون نسبت داده که بعضی آن مربوط به ساخت شاخص آفتابی دانستند. ساخت نیل سنج به دستور خلیفه برای اندازه‌گیری میزان آب و شفافیت آن. همکاری با بنو موسی در ایجاد کانال جعفری در مصر به دستور خلیفه متوکل. با همین برادران محمد، احمد و حسن، سه پسر موسی که اونام خراسانی بودن همکاری داشته. چقدر جالب و چقدر خفن. داداشم فرغانی، خیلی چاکرم. خب دیگه با کی باید بریم؟ چقدر حال میده این مرحله با این آدمای معروف. در به کجا میره؟ What? I said those who came before are. Never mind. او رمز داره میگه داداش. رمزه رو بلد نیستم. آها یه چیزی اینجاست. اوکی. Does this remind you of your nightmares? No. تو رو یاد بختک میندازه. From the Bimaristan, or a training chart of the hidden ones. Ah, yes. The swift ways to kill silently. Death in seconds. Oh. این دیاگرام آخر بود. This. I have seen this one before. Oh. Is this what you wanted to show me? Yes. It reminded me of that object we found at the palace. What is it? A drawing from an ancient book. There is something you are not telling me. همه چیزی که نمیشه تو گفت. You do not want to know what happens behind closed doors. Why? Because you do not know either? Because, as Derwish says, sometimes it is better not to know the truth behind the things we must do. The truth, Basim, is that everything is here in front of you. But you refuse to look at it. This is about you. It has always been about you, ever since that night. I took an oath, Nihal, to leave my old life behind and walk this path of shadows. And maybe someday you will find the light. But until then, I will walk behind you every step of the way to remind you not to forget who you are. Is that a threat? I do not know. رفیق بومران. خب Sounds like the lecture is about to begin.
لکچر داداشم شروع شد. برامون سخنرانی کنه کنار. مثلا بینی الفرقانی کسی بیاد. داشت چی شد این استاد؟ Is Father Fahim's lecture ready to begin? Indeed it is. Head inside if you please. اومدیم سر کلاسشون. Welcome, one and all. دانشگاهی اون موقع این چجوری بوده؟ Center of learning in Baghdad, indeed, of the entire world. I am Fazil Fahim al-Kimsa, first scholar of the House of Wisdom, wisest of the wise. Today, I will shock you with what may sound like outrageous blasphemies. Do not fear, good people. Though I am old, my mind remains sharp as steel. Today I speak of mysteries, of creatures from the antediluvian age. Do not the ancient prophets tell us about giants from before the flood who forsook Allah and worshipped false idols? Is it not possible these giants built marvels, works of wondrous power? حرفه عجیبی داری میزنی. Zahra and Hassan are both dead, slain by an assassin's blade. Oh. Sayyidi, I urge you to hide until it's safe. Apologies, people, but our lecture has concluded. Please, feel free to explore the House of Wisdom's many fine chambers. بیشرف اینم پس با هیدمن این پسر کوچولوه. کجا رفتی؟ می حالا میکشمت. از خودشه. You who burn books and hope the smoke will hide your crimes. How many did you sacrifice in your search for knowledge? How many did you use, damage, and discard in the name of discovery? Now you hide within the House of Wisdom. The house you led astray. But I will find you. And I will exact justice for every soul you savaged for your great work. ای نامرد. کارتو میکنم. خب. It is true. Fazil leads the order in Abbasiyah. I need to hunt him down. برم پیداش کنم. اون درم فکر کنم مسیر کشتنم یاروه. اینجا این شاعره است. اون یاروه خانم عریب. همه ناراحتن. چی میگه؟ What do you think frightened the great scholar? The old fool must have imagined one of his antediluvian creatures. He's an absolute disgrace. But where did he run off to? There's rumors of hidden passages beneath the House of Wisdom. Maybe he hid down there. خانومه چه استرسی داره. Mentioned these places, yes. What a colorful detail to include in my verse. The scholar by secret tunnels fled, chased by delusions of deities who want him dead. Oh, the gardener on the roof might have the basement access. Okay, کلید. ممکنه طرف کلید داشته باشه. اوکی. خب باید بریم اونجا کلیدو برداریم. خب اینم همون لعنتیه که نازش میبریم داخل. Gatekeeper, let me pass. Those who came before are. What are you talking about? Those who came before are. Let me get back to you. an academic sounding passenger. آها باید برم اونجا گوش بدم ببینم این رازی که این یارو میگه چیه. ذهنمو درگیر کرده. Looks clear. I can use my weapons again if needed. What do you mean you lost the great scholar's masterwork? I'm sorry.
I was distracted by the presence of the famous poet Harib. Forget the poet. We better find Fazl's book, or we're both dead. Sounds like part of a passphrase. اینا دنبال کتاب فاضلن. کیان اینا خودشون؟ این چیه؟ میگه ساکت بمونید توی داره همینجوری میره. منم دارم همینجوری میرم. چقدر بیختار شد این داستان. دارن دنبال یه کتاب فاضل میگردن. ما یکی از این راه ها رو فکر کنم میتونیم بریم که برسیم بهش. این مسیر رو نمیشه رفت. خب خیلی غیر ممکنه. من رو برگردم برش کنم. اگه همه رو دونه دونه آها اینجا یه چیزی هست. این چیه؟ چند روش میشه این یارو رو کش بدی. اینقدر زیادن این مسیر. به نظرم بهتره همون بریم کلیده رو برداریم و بریم بالا سرش. ملاقو بزنیم و ای بابا ریدم. واقعا ریدم. آخ اوکی مجبورم که کارو در بیارم. داداش کجا داری فرار میکنی؟ بیا اینجا وایسا. چیزی شد. خب یه کلید ممکنه به درد بخوره. خب پس ما همه رو باید بریم. بکنم از مثلا هر کدومش یه راه جداییه. ما الان هر سه تا راه رو باید بریم. یعنی هم باید کارهای معروف اداریشو انجام بدیم. اینجا دوتا خب استاد باید بیا اینجا. تماما اونو ببینه خودش بره اون برالا. بیا تو صحبت نکن. شنید یعنی صداشو؟ حالا دونه دونه میخوام بیان اینجا. بیا
خب اینو که خوندیم باید بریم ببینیم که بعدی ها رو چیکار میکنیم. خب من میام اینجا. الان یه ذره منطقی تر شد. اینجا چه خبره؟ That book looks out of place wedged behind a desk like that. A history of the great scholar and his magnificent reforms of the House of Wisdom by Fazil Fahim. Not sure if this is the correct volume. این که نسخه اصلیه نیست. نسخه که دنبالشیم نیست. داره من میبینه یارو. خب چند نفر داریم اینجا؟ 3 نفر آدم داریم. خب دوتا رو کاراشونو کردیم. این چیه؟ اونو چرا گرفتی؟ واقعا اونو چرا گرفتی داداش؟ برام سواله. سلام باش. بیا اینجا. Looks like somebody left a book in the stairwell. اوکی. این هم از اینو. یه نفر اینجا نشسته است. سلام داشت. مردم هم که کاری ندارن به ما و باشمون هم که مشکلی نداره با این داستان. داشته اونو بسوزونش ولی نسوزوندن بچه ها. اونا اونجاست. خب اینجا اینم چیزی نداریم. این چیه؟ خب این که نوشته هم این کاراتون بکنید و یه نفر نگهبان داریم. اینا این کتاب است. The Folly of Poetry by Fazil Fahim. Does not sound too romantic, to be honest. خب این هم پیدا کردیم. حالا باید بریم کجا؟ اوکی. خب همین برو بریم. ای وای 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 آی چه خرطی خری شد که اصافت زدم تو. اشکال نداره. چیزهای عجیبیه دیگه به حال پیش میاد. کتابخونه های اتفاقا میفته. خواستم اینو لوت کنم. یه ذره پیچیده شد اوضاع. آها کتابه اینجاست. خب این چیه؟ اینا برگی از This letter mentions a private reading balcony. Might be where the reader has taken the book. فعلا داریم دنبالش میگردیم دیگه. یا میگه رو راپله است یا میگه توی بالکنه. اوه این چیه؟ چه تاریکه اینجا؟ اینجا بودیم. دوستان عزیز همکنون اینجا آدم رو کشتیم ما. فکر کنم منظورش که اینجا بریم بیرون. فکر کنم باید از اینجا بریم بیرون. شاید از این داخل میتونیم بریم دیگه. شاید منظور بازی اینه.
چرا اونجا رو نشون میده؟ ما رو گرفته ای؟ بازیشو اینجا چه خبره مگه؟ آها اینم که نه، اینجا ساکت باشید. آها پیداش کرد. An impressive volume, written by Fazil Fahim. Could be his masterwork. Its title is Those Who Came Before Are Those Who Shall Return. رمز اون یاروه. To be it. دهنت سرویس بود. زخم کردیم ما رو. بیا بابا بیا، فهمیدیم رمزشو. بیا. Gatekeeper. Those who came before are. سرویس کردیم ما رو. History of the Great Scholar are those who shall return. ولی چیزی که تو کتاب گفت یه این تو این گزینه‌ها نبود، فکر کنم سومی بود. Are those who shall return. Correct. آره همین. You may proceed. برو بریم. به چه کردی داداش؟ لوتا رو بده. فاضل لوتر. اوه. پس این چی اینجا؟ تو چی داری؟ اینا چیه؟ اینا چیه؟ پله داره میره بالا. تو رو بده دیگه، همه رو بده. بالاش چه خبره؟ چه قشنگ ساختن دفتر یارو. ولی فکر کن دارالحکمه هم یارو گند زده بوده توش. این چیه؟ کوره؟ چیتا یوز پلنگ؟ حالا بریم ببینیم چه خبره. Looks clear. I can use my weapons again if needed. چون لباس رستم تنمه دیگه تقریبا لازم ندارم بشینم. اوه چرا نزدش؟ یه نفر اینجا مونده که نشسته. ای بابا چه دخمه پیچ با پیچیه؟ سلام داشت. Nobody's putting me in that thing. Not Evan. Don't worry. We've got plenty. What was that? چند نفرم؟ اوه اینو نمیشه زد؟ چرا؟ اوه خب مجبوریم که اینو ترپ بندازیم اول. یارو نمیشه کش.
دارو از این قول تشناس که اون سری با گازهای شیمیایی کشتیمش، این دیگه ایزی نمیمیره. این کوزا بردارم. سلام داشت. خیلی خوب بود. When I find you, you will die. صدا شکنجه میاد. یا خدا. ببین احتمالا باید یه جا استفاده کنیم، نمیدونم حالا کجاه، ولی ببریمش اینجا. احتمالا باید یه جا کاربرد داشته باشه. There is a deep wrongness here. A reek of rotten iron. چه خبره اینجا؟ این چیه؟ این احتمالا باید یه جا نمیشه اینو گذاشتش زمین؟ پلیس ندیدیم؟ Those robes might help me get closer to Fazil. اوکی. What have they done to these people? اوه فاضل رو کشتن اصلا. کی؟ ماسک داره. این کیه؟ Poor guy will not need this anymore. لباسه یارو داره میپوشه. ولی نشان رستم رو با خودش میبره. بسر مخفی کاری بازی در حد هیتمن. بسر لباس اینو پوشیدیم که شبیه وارد سبک جدیدی از اساسین کرید میشیم. بریم. فاضله. سلام. Next subject. In here now. چقدر خفن کردن چیزای مرحله کشتنشون. Horrors here, but the most terrifying thing is that I have seen it all before. Somehow. Who dares meddle with my great work, killing my allies and spoiling my lecture? It's an outrage. It looks like the handiwork of a trained assassin. قشنگ شبیه قتل اساسیناست این. حالا بهتون توضیح میدم آخرش. These killings were too subtle for mercenaries. No matter. Once I understand how the mechanism works, I will prove myself to Al-Bahamud. البهمود. داشت چیکار کنم؟ حالا من اینجا چیکار میکنم داشت میشه بگی حالا باید چیکار کنیم داداش؟ استاد الان خب برم جلو نرم جلو؟ یارو بایستده اینجا. اولا ما رو الان میخوان رو آزمایش انجام بدن دیگه. لوتون چی دادی اینجا؟ باش نوبت ما کی میشه؟ ما یه ساعت اومدیم اینجا. In here, Lackway. آها یه برو اینجا. اوکی. یا آزمایشاتتو انجام بده داداش. اوف بسه. You are new, aren't you? I don't recognize you. ای بابا. آقا فاضل منم باسم. They promised you gold when you volunteered, yes? No matter. What you are about to behold surpasses all worldly riches. میخواد اون چیزا رو بهش نشون بده. Don't be afraid. Are you afraid? ترس دارش نه. آره بپوشمت.
This is my great work. I call it Arua. It will take you on a journey to another realm. Why did the first ones leave this world behind, filled with fools, I wonder, and make so few of me? We call this the House of Wisdom, but its foundation حوازویی که داره میباره. For beneath the House of Wisdom lies the Dungeon of Ignorance, and upon such dark secrets we build our philosophies. Science is the noblest purpose. Knowledge is the greatest power. No. No? Then what? الان چاقو که کردم تو گلوت میفهمی. آقا فاضل بیا تا بهت بگم. Justice. اوف. Justice. خیلی خوب در آوردن. ایول. This may be the place. It may be here where lies absolute knowledge. It is not how I remember it. Behind the doors, it looked brighter. بله متاسفانه اون تریلر بود که دیدی داداش. این الان گیم پلیه. خب الان چی باید بریم بیرون؟ الان دوباره اون یارو جنه میاد. یا علی یه قدم دیگه مونده برسه اما برو سری برو بیرون. خب به به چه در جالبی. کجاست این در؟ یادمون باشه چه اسرار بغداد بودیم. خب بریم پیش این رفیقامون بگیم که اینو کشتیم. باسم ابن اسحاق. بله خودمست. How did you find this place? Easy. I just followed the trails of blood. You should not be here. Oh. چه صدا توتی در میاره. Do you talk to him? Sometimes. Yes. But he does not answer. I do. We have drifted apart since that day. But what we have seen back at the palace, this light, these sounds, we cannot have possibly forgotten. Unlike you, Nihal, I keep the past in the past. You call yesterday the past? And this jinni of yours, this repulsive shadow that crushes your chest, has it crawled back into the past too? Oh. No, it is still here. Sometimes, even in the day, I feel its breath on my neck. The nightmare invades the real world, or has always been part of it. This is part of your reality, Basim. I am a part of your reality too. I am your past. چه اصراری داره بگیم بهشون نمیتونه بگه دیگه. In the dark corners of your memory? I will not. داشیه من اینا. Now, if you could invent a mechanical rug sweeper. دستگاه قالیشی. Bossy. It is done. And how did it all play out? I'm afraid this is a tale for another day. We will save it for one of our campfires. You have done well, my friend. Better get back to my work.
You know how easily I get bored. Thank you for what you did, Basim. شکرم. It is the truth. You have done well. One last thing. Arib, was she involved? No. Not that I know. But we must remain vigilant. این هشاشین واقعا قتلاشون خیلی عجیب غریب بوده. یعنی مثلا بعضا تا نزدیکترین آدم های اون طرف هم نفوذ میکردن. یعنی مثلا میرفتن پیش یکی سالها مثلا فرمانده نظامی اون پادشاهه میشدن، بعد تو یه روز میکشتنش و سر همین همه ازشون میترسیدن. و جالبه که قتلامون هم الان اینجوری شده، نفوذ میکنه. Easy, Basim, I am here. دوباره Basim, تمهل. I cannot keep them waiting. Are they aware, your companions, that their hunter is hunted in his sleep? If it were in my sleep alone, I could bear it. But it followed when I fled Anbar. Now it stalks me when I slay those I hunt. The ones from the palace, in the masks. 4 are dead at my hand. Ah. The last, the head of the snake, will join them soon. Why slit its throat when you could loosen its tongue? What? Why would I? The Jinni only struck in sleep. It never dogged you by the day until you reached into that chest. The masked ones prize what lay within. The ancient object that woke at your touch. They may hold more answers living than dead. I hunt my enemies. I do not break bread with them. I took an oath, Nihal. How can you hunt when you are hounded? If you could walk the dark unburdened, you could better serve the light. I stay my blade from the flesh of the innocent, not from the order of the ancients. If you will not ask your foes, then at least ask your friends what slept in that chest. And why they sought it. این البته خودش میخواد بدونه چرا اتفاق افتاده دیگه. ایول. دوباره برگشتیم به انبار. My companions wait for me at the Harbiya bureau. Clear your mind, Basim. ایول. اونا الان تو حربیه منتظرم. عالیه. خب پس دیگه این میمونه واسه یه مرحله دیگه و یه ویدیو دیگه. دمتون گرم. لایک و سابسکرایبتون نره.